চ্যানেলে মারা সাবস্ক্রাইব কনিদ বারাই সেনফাই অনলাইন আলামাই জাঙ্গুলারা ক্লিক কনিদ। السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. دوستایم در خدمت شما حاضر هستم. ما و شما شروع میکنیم تختی نمبر 3. این تختی نام داره حروف مقطعات مثل که اینجا نوشته است. این حروف در قرآن کریم در اوایل بعضی سوره ها آمده. این حروف معنا نداره و دوم گپی است که این تختی مثل تختی نمبر 1 و 2 جدا جدا خوانده میشه. اینجا یک مد و یک شدر میشناسیم. باز تفصیلی گپای و تفصیلی بحثی مد و شد پیش می آیا انشاءالله. باز اونجا تفصیلی میخوانیم. حالی بالای لام کی مد آمده. ای را مد می معنی مد دراز کردن. در بالای کدام حرف کی علامت آمد بس او چی میشه و دراز میشه. و دوم کی است؟ ای شد است. بالای میم که سه دندانه مثل سه دندانه کی است. ای شد است. تفصیلی بحث بعد انشاءالله پیش میخوانیم ما شما، لیکن اینجا صرف بشناس که مد و ای شد است. بالای میم و نون که شد آمد اونجا باز غنه میشه. بس اینجا اینمی رقم اینمی قدر کافی است. حالی شروع میکنیم. بسم الله الرحمن الرحیم. الف لام میم. الف لام میم صاد. الف لام را. الف لام میم را. کاف ها یا عین صاد. طه طاسيم ميم. طاسين ياسين صاد حميم. حميم عين سين قاف. قاف نون